امشب در 24 حمله به دانشجویان معترض در چهارمین روز اعتراضات در دانشگاه‌های ایران. هشدارهای تازه مقامات حکومت و استفاده از گاز اشک‌آور و شوکر برای پایان دادن به تجمعات. متحد بمانید، ایستادگی کنید، اجازه ندهید تصویری عادی از میهن زخمی ما ساخته شود. پیام شاهزاده رضا پهلوی در حمایت از اعتراضات دانشجویی. او میگه هیچ چیز عادی نیست و مبارزه ادامه داره. نشست محرمانه روبیو با نمایندگان ارشد کنگره درباره تصمیم دولت آمریکا در قبال جمهوری اسلامی. همزمان تهران میگه برای رسیدن به توافق هر گامی لازم باشه برداشته میشه. و بزرگترین استقرار نظامی آمریکا از زمان حمله به عراق. 2 ناو هواپیمابر و صدها جنگنده مستقر در منطقه منتظر دستور ترامپ برای اقدام نظامی علیه جمهوری اسلامی. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همزمان با چهارمین روز دور تازه اعتراضات دانشجویی در ایران، دانشجویان بیش از 15 دانشگاه تجمع کردند. نیروهای حراست، بسیج و ماموران در شماری از این دانشگاه‌ها از جمله خواجه نصیر و علم و فرهنگ با گاز اشک‌آور و شوکر به دانشجویان معترض حمله ور شدند و در دانشگاه آزاد واحد مشهد دست کم 1 دانشجو بازداشت شده. سه‌شنبه 5 اسفند تجمع‌هایی در دانشگاه‌های سوره، هنر ایران، شریف، علم و صنعت، علم و فرهنگ، هنر و معماری پارس، الزهرا، دانشگاه آزاد واحد مشهد و سجاد مشهد، بهشتی، دانشکده‌های فنی و علوم اجتماعی تهران، خواجه نصیر و صنعتی اصفهان شکل گرفته. دانشجویان برق پلی‌تکنیک در تهران هم به یاد دانشجویان جانباخته تحسن کردند. در این تجمع‌ها شعارهای علیه خامنه‌ای و جمهوری اسلامی و در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی سر داده شده. در همین حال شاهزاده رضا پهلوی در پیامی به دانشجویان گفته اونها بازگشایی دانشگاه‌ها رو به فریاد بلند ملت بدل کرده و پیوند استوار دانشگاه و ملت رو به نمایش گذاشته و نشون دادن ایران زنده است و اراده ملت خاموش شدنی نیست. او در این پیام از دانشجویان خواسته ایستادگی کنند. فرزندان دانشجویان، دختران و پسران شجاع ایران، شما بازگشایی دانشگاه‌ها را به فریاد بلند ملت بدل کردید و پیوند استوار دانشگاه و ملت را به نمایش گذاشتید. شما نشان دادید که ایران زنده است و اراده ملت خاموش شدنی نیست. پدرم نزدیک به 50 سال پیش بینی کرده بود که نسل‌های آینده درباره او و خدماتش چگونه داوری خواهند کرد. امروز شما پاسخ تاریخ را دادید. روح او در آرامش است چون می‌بیند فرزندان ایران بیدارند و با شجاعت و آگاهی برای بازپسگیری ایران ایستاده‌اند. متحد بمانید، ایستادگی کنید، اجازه ندهید تصویری عادی از میهن زخمی ما ساخته شود. تا وقتی مردم ما کشته می‌شوند، خواهران و برادران ما به اعدام محکوم می‌شوند و مادران و پدران، همسران و کودکان ما داغ دارند، تا وقتی این شب تیره به پایان نرسد و ایران از چنگ این رژیم اشغالگر آزاد نشود، هیچ چیز عادی نیست
و مبارزه ما پایان نخواهد یافت. بدانید که آینده از آن شماست، از آن شما که خاموش نماندید، برخاستید و ایستادید. ما با هم ایران را پس میگیریم و دوباره آن را میسازیم. پاینده ایران، پیروز باد انقلاب شیر و خورشید ملت ایران. علی شریفی زارچی، عضو هیئت علمی دانشگاه صنعتی شریف که او و بسیاری از معترضان الان اون رو آریامهر میخونن با ما هستن. آقای زارچی، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. شما نسبتاً تازه از ایران خارج شدید، با فضای دانشگاهی ایران به خصوص دانشگاه شریف یا به قول شما آریامهر بسیار آشنا هستید. آیا غافلگیر شدید از این میزان اعتراضاتی که در دانشگاه‌ها داریم می‌بینیم و شعارهای تندی که دارن میدن، چه علیه حکومت، علیه رهبر جمهوری اسلامی و در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی، یا این ظرفیت رو می‌دیدید واقعا در فضای دانشگاهی ایران؟ درود بر ملت شریف ایران، درود بر جاوید نامان، فرزندان میهن که جان فدای ایران شدن، و درود بر جناب عالی و همکاران ارجمندتون. نه، بسیار این موج اعتراضات قابل پیش بینی بود. ببینید از سال 401 که حوادث بعد از مرگ مظلومان مهسا امینی اتفاق افتاد، دانشگاه شریف و حالا آریامهر و سایر دانشگاه‌ها جزء اولین جاهایی بودن که فریاد اعتراض بلند کردند به خاطر یک جان، و نشون دادن که ملت ایران چقدر آزاد است و چقدر براش حتی گرفته شدن یک نفس براش اهمیت داره. و منتها ملت ایران ملت بسیار صبوری بودن. چند دهه ایستادن، چند دهه راهپیمایی سکوت برگزار کردن، تحسن سکوت برگزار کردن، با شعارهای خیلی ملایم، با حرکت‌های اصلاح طلبانه. صبوران منتظر موندن که این رژیم روی کرده خودش رو تغییر بده. منتها حاصلش چی شد؟ الان مردم دارن میبینن بعضی از بانک‌ها ورشکسته شدن، صندوق‌های بازنشستگی که قرار هست سرمایه یک نسل رو در دهه‌های آینده تامین بکنه، وضعیت اصلا خوبی ندارن، وضعیت تورم رو دارن میبینن. در مقابلش دارن بقیه کشورهای جهان رو هم میبینن. من نمیدونم این کارشناسان اقتصادی میزان هزینه های این حکومت بر ملت ایران و بر ایران رو چقدر ارزیابی میکنن، چه هزینه‌های مستقیمش، چه هزینه‌های غیر مستقیم. من یه مثال براتون بزنم. کشور نروژ از سال 1995 یک صندوقی ایجاد کرد. نروژ بین این اروپایی‌ها یه مقداری منابع نفت داره. یه صندوقی ایجاد کرد با صفر و الان بالای 2 تریلیون دلار در اون اندوخته برای چند نسل آیندهش از الان تضمین کرده. نروژ 1/30 ایران نفت داره و 1/16 ایران جمعیت داره. پس هم نسبت نفتش خیلی پایین تر هست و هم نسبت نفت به جمعیتش. نروژ تمام این معادن، نمیدونم گاز و مس و آهن و زغال سنگ و اورانیوم و الی آخر، نروژ این وضعیت جغرافیایی ایران رو نداره که پل شرق و غربه. من نروژ رو مثال زدم و 10 کشور دیگر رو میشه مثال زد. کشورهایی که یا منابع زیادتری داشتن یا منابع کمتری داشتن، منتها به بهترین شکل ازش در یک شرایط اقتصاد رقابتی استفاده کردن و مردم ایران صبورانه نشستن تا این شعارها 20 سال پیش گفته شد که ایران در سال 1404 رتبه اول منطقه رو خواهد داشت به لحاظ اقتصاد، دور از فقر و فساد و تبعیض، مردمش در کرامت انسانی. این اون چیزیه که داریم میبینیم؟ مسلماً نه. و مردم بسیار صبورانه تحمل کردن، منتها دیگه طاقتشون تاق شده. من اعتراض خود دانشگاه صنعتی آریامهر رو براتون بشمارم. روز 7 دی اولین اعتراض در پاساژ علاءالدین جرقه خورد و 9 دی دانشجویان صنعتی آریامهر به وسط دانشگاه اومدن و فریاد زدن و اون موقع برای اولین بار بعد از 47 سال من خودم و 10 نفر که در اون تجمع حضور داشتن فریاد در واقع پهلوی، حمایت از شاهزاده پهلوی رو شنیدیم همه با گوشهای خودمون و برای من خب خیلی اون موقع اتفاق جدیدی بود، چون بعد از 47 سال میدیدم که
برای اولین بار در حمایت از پهلوی داره شعار داده میشه. منتها به تدریج دیدیم این شعار در فراخوان‌های 18 و 19 دی ماه در کل کشور طنین افکن شد و بعداً هم الان در دانشگاه‌ها. این نکته که میگید خب جالب توجه است، چون بالاخره دانشگاه‌ها محیط‌های اینتלקچوال تری هستند. خیلی‌ها تصور میکنن که گرایش‌های چپی در اونجا قوی هست. در بعضی از دانشگاه‌های ایران حتی گرایش‌های مذهبی هست. آیا شعارهای این چنینی به خصوص در حمایت از خاندان پهلوی برای شما غافلگیر کننده است، یا فکر میکنید این الان تبدیل به یک جنبشی، یک موجی در سراسر کشور شده که فارغ از اینکه بازار باشه یا دانشگاه همه رو یک صدا کرده؟ ببینید، دانشگاه رو نمیشه یک جریان، یک تشکل، یک طرز فکر دونست. دانشگاه محل گفتگو هست، محل حضور جریان‌های مختلف هستش. بله، در همون دانشگاه افرادی با تفکرات چپ وجود دارن، منتها تعدادشون خب خیلی اندک هست. بعضیا مثلا همچنان تفکرات مارکسیستی یا کمونیستی رو حتی ترویج میکنن، منتها تعدادشون انگشت شمار هست. اون چیزی که در واقع اکثریت ما شاهد هستیم، هر چقدر به زمان به حال حاضر نزدیکتر شده، اون نگاه ملیگرایی و نگاه در واقع وفاقی که حول شاهزاده تشکیل شده گسترش پیدا کرده. آقای زارچی، این شرایط بسیار دشواری هم الان برای حکومت هست به گمانم، برای اینکه دیگه محیط دانشگاه که نسبتا محیط کنترل شده ایه، به این راحتی ها نمیتونن بگن که اینها ماموران موساد و MI6 و CIA هستند که وارد خیابان ها شدن. محیط دانشگاه کارت ورودی داره، هر کسی میاد. چقدر فکر میکنید که این میتونه تا اندازه اگر ادامه پیدا بکنه، بازداشت‌ها محدود باشه یا دانشگاه رو نبندن، میتونه تبدیل به پاشنه آشیل حکومت بشه؟ ببینید، من از اصطلاح پاشنه آشیل دیشب در مصاحبه با BBC فارسی هم استفاده کردم. گفتم دقیقاً این اون جایی هست که حکومت نمیتونه به سادگی بهش برچسب بزنه. اینها اومدن و گفتن که در واقع همه اون چند هزار نفر، حالا اول ادعا کردن 3000 نفر و گفتن ما همه اسامی رو منتشر کردیم. من همون ساعت اولی که اسامی رو منتشر کرده بودم، خودم خیلی راحت یکی دو تا کانال تلگرامی که اسامی جاویدنامان رو منتشر میکنن چک کردم. از بین 100 تا اسم خیلی راحت نگاه کردم، دیدم 20 تاش در لیست حکومتی منتشر نشده. دیروز هرانا یک گزارش بسیار بسیار مهمی رو منتشر کرد از 7000 نفر که با اسم، مشخصات شهر، در واقع زمان جاویدنام شدنشون. این لیست بسیار تأمل برانگیزه است و حق و دروغ رژیم رو برملا میکنه. علاوه بر اون اینها اومدن و گفتن که تمام این چند هزار نفر توسط 690 تروریستی که در بین مردم نفوذ کرده بودن کشته شدن و اون 690 یکی از بزرگترین دروغ‌های این حکومت در کنار تلاش برای کوچک کردن تعداد کشته شدگان بود، به خاطر اینکه شما دیدید وقتی که توی شاه چراغ یک نفر، یک تروریست اقدام کرده بود، تا چند هفته داشتن ویدیو و عکساشو منتشر میکردن. 690 تروریست در بین مردم بیان و اقدام تروریستی بکنن و همه ما که تو تظاهرات و اینها بودیم شاهد بودیم که این نیروهای سرکوب همیشه با خودشون دوربین دارن، نمیدونم با موبایلشون، با دوربین های دستی، یا بعضی از اخیراً دیده بودم که بعضی از ماموران پلیس از این بادی کامرا، دوربین های روی لباس هم استفاده میکنن. خب کو عکس و فیلم هاش؟ و من یقین دارم که هیچ موقع دولت ایران حاضر نخواهد شد که این لیست 690 تروریست رو از بین اون 3000 نفر ادعای خودش منتشر بکنه. منتها بیایم برگردیم به این که رژیم سعی میکنه همه رو مأمور سیا، مأمور موساد، نمیدونم مجاهدین خلق الی آخر نشون بده. دانشگاه دقیقاً پاشنه آشیلشونه. دانشگاه فرزندان همین مردم هستن که همه میدونن، همه بچه‌های خودشون هستن و وقتی یک صدا دارن فریاد میزنن علیه خامنه‌ای جنایتکار و رژیم اسلامی جمهوری اسلامی خونخوار، کسی دیگه اینها رو نمیتونه متهم بکنه که اینها بچه‌های دشمن هستن، اینها نمیدونم تحریک شد. نه، اینها دارن میبینن که تمام پنجره‌های امید بسته شده، دارن میبینن که خامنه‌ای بزرگترین رهبر جهان هست که حاضر نیست بعد از 20 سال
از حکومت و اون تعهداتی که به مردم داده که ما قله اول خواهیم بود و نمیدونم نزدیک قله هستیم و وضعیت اقتصادیمون رتبه اول رو داره، بیاد و در مقابل مردم پاسخ بده. پس چی شد اون بعدا؟ خامنه ای سعی میکنه همیشه خودش رو پنهان کنه، بگه که من متخصص اقتصاد نیستم. منتها شما یه نکته ای رو که خیلی وقتا فراموش میکنیم، این که ممکنه یه لحظه تصور کنیم قدرت خامنه‌ای محدود به همون سران قوا، نمیدونم شورای نگهبان یا در واقع نیروهای مسلح هست. تو خود دانشگاه صنعتی آریامهر و تک تک دانشگاه ها یک شبکه مویرگی رو ایجاد کردن به نام نهاد نمایندگی رهبری که هر یه دونه دانشجویی که میخوان براش حکم انضباطی صادر کنن، در دانشگاه صنعتی آریامهر 3 نفر عضو اون کمیته انضباطی هستن: رئیس دانشگاه، معاون دانشجویی و رئیس نهاد نمایندگی خامنه ای. اگر بخواد یک استاد قراردادش تمدید بشه یا نمیدونم جذب بشه، یکی از معدود اعضایی که دوباره رأی میده رئیس نهاد نمایندگی خامنه ای هستش. یعنی خامنه ای که از طریق امامان جمعش، از طریق نهادهای نمایندگیش تا ریزترین و مویرگی ترین اتفاقات رو در این کشور داره کنترل میکنه، تا از طریق نمایندگانی که در شورای عالی فضای مجازی گذاشته فیلترینگ رو کنترل میکنه، شورای عالی انقلاب فرهنگی گذاشته، تک تک اساتید دانشگاه حتی حاضر نیست یکی از وعده‌هاش رو بیاد در مقابل چند تا خبرنگار، حتی نه کاتبه مردم، چند تا خبرنگار بنشینه و پاسخ بده. و به نظر من بزدلترین رهبر جهان هست و وطن فروشترین رهبر جهان، به خاطر اینکه هر کسی وطن خودش رو در ازای یک چیزی ممکنه بفروشه. خامنه ای در مقابل بیارزشترین چیز که فقط ایده های در واقع بسیار غلط خودش بوده، اون ایدئولوژی غلطش، اون نگاه اخوان المسلمینی، نگاه پیروی از نمیدونم افکار سید قطب تا هر کس دیگه ای که داره ازش تبعیت میکنه و یک آرمان های پوچی که معلوم نیست دقیقاً دنبال چی هست. چند دهه شعار آمریکا ستیزی میده تا زمانی که ناوهای آمریکایی به پشت ایران برسن و این همه تریلیون ها دلار ثروت این کشور رو صرف هیچ و پوچ کنه و دقیقاً اون جایی که میبینه خطر جدی است التماس میکنه واسه مذاکره. او زمانی که شینزو آبه بلند شد اومد با عزت و احترام، یکی از بزرگترین رهبران و با در واقع پرستیژ ترین رهبران جهان اومد که یه پیام صلحی رو بیاره. گفت نه ما مذاکره نمی کنیم. تا همین چند روز پیش داشت میگفت که نه مذاکره عاقلانه است، نه شرافتمندانه است. الان افتادن به التماس که مذاکره بکنه و این به قیمت چند نسل تمام شده، به قیمت چند هزار خون بر زمین ریخته تمام شده و این هست که ملت نمیخوان که قاتلان فرزندانشون همچنان در قدرت بمانند. ممنونم از شما. علی شریفی زارچی، عضو هیئت علمی دانشگاه صنعتی شریف. در ساعات گذشته خبرهای ضد و نقیضی درباره درگیری در اطراف دفتر علی خامنه‌ای در بامداد دوشنبه در تهران منتشر شده. رسانه‌های حکومتی خبر درگیری مسلحانه در اطراف دفتر رهبر جمهوری اسلامی و منطقه پاستور و تعطیلی مدارس در اون منطقه رو در روز گذشته تکذیب کردند، اما سازمان مجاهدین خلق ساعتی پیش از کشته یا بازداشت شدن بیش از 100 عضو خودش در درگیری سنگین در این منطقه خبر داده بود. خبرگزاری تسنیم وابسته به سپاه با تکذیب این خبر به نقل از منابع رسمی نوشته حتی یک گلوله در این منطقه شلیک نشده و اگر دستگیری‌هایی هم رخ داده باشه مربوط به روند معمول و عادی بوده، اما سازمان مجاهدین خلق اعلام کرده بامداد دوشنبه نیروهاش در این حملات خساراتی هم وارد کردند. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از لندن به ما پیوسته. آقای برزگر، خیلی گزارش‌ها ضد و نقیض هست، یافتن حقیقت هم بسیار دشوار، اونم در فضای جمهوری اسلامی که در روزهای عادی هم نمیشه اخبار رو خیلی دقیق مخصوصا از جایی در نزدیکی پاستور به دست آورد، چه برسه به توجه به شرایط الان. برآورد و برداشت شما چه است از اتفاقاتی که احیانا رخ داده؟ بله، با سلام به شما و بینندگانتون. همونطور که خود شما اشاره کردید آقای فرزاد، اخبار ضد و نقیضی منتشر شده. روز گذشته یعنی دوشنبه چند وبسایت خبری در داخل ایران
مثل ممتاز نیوز، آریا و از همه مهمتر بولتن نیوز که نزدیک به سپاه پاسداران هستند خبرهایی منتشر کردن مبنی بر اینکه صداهای انفجاری در محدوده خیابان پاستور و خیابان جمهوری که در واقع مرکز بسیاری از نهادهای اصلی علاوه بر دفتر علی خامنه‌ای یا اونطوری که خودشون میگن بیت خامنه‌ای، دفتر شورای نگهبان، شورای عالی امنیت ملی و بسیاری از نهادهای حکومتی هست شنیده شده. سایت رویداد 24 هم از تعطیلی مدارس در همون منطقه خبر داده بود و گفته بود که مسئولان مدارس با خانواده ها تماس گرفتند و خواستار این شدند که مانع رفتن دانش آموزان به این مدارس بشن و همینطور در واقع نیروهای ویژه نیروی انتظامی در سطحی وسیع در اون منطقه مستقر شده بودند. امروز یعنی سه‌شنبه سازمان مجاهدین خلق صحبت از اون کرد که در واقع در دست به عملیاتی زده از بامداد دوشنبه که تا بعد از ظهر ادامه پیدا کرده و در جریان اون بیش از در واقع 100 نفر کشته یا بازداشت شدن. سازمان مجاهدین خلق گفته که بیش از 150 نفر دیگر هم به گفته این سازمان در مدار دوم مستقر شده بودند که همه اونها به سلامت به گفته این سازمان به پایگاه خودشون برگشتن. در پی در واقع انتشار این خبر از سوی سازمان مجاهدین خلق باز هم شاهد بودیم که خبرهای ضد و نقیضی در رسانه‌های حکومتی جمهوری اسلامی منتشر شد. همونطور که اشاره کردید به عنوان مثال خبرگزاری تصنیم وابسته به سپاه پاسداران به کلی منکر شد، گفت حتی یک گلوله هم شلیک نشده، هیچ اتفاقی نیفتاده در اونجا. اما خبرگزاری مهر صحبت از اون کرد که 4 یعنی تعداد کمی از اعضای مجاهدین خلق با در واقع توسل به ابزاری مثل اسباب بازی های کودکانه تلاش کردند که در اون منطقه درگیری و تشنج ایجاد بکنند اما موفق نشدند. سازمان مجاهدین خلق توضیحی نداده که علت در واقع این حمله، هدف اصلی اگر در واقع از این عملیات چه بوده، به ویژه با توجه به اینکه در ماه‌های اخیر بعد از زمان جنگ 12 روزه تا الان گزارش‌های متعددی منتشر شده مبنی بر اینکه علی خامنه‌ای در یک مخفیگاه در زیر زمین به سر میبره و تنها در موارد خاصی در حسینی خودش در دفتر خودش حاضر میشه برای سخنرانی. بنابراین ابعاد این ماجرا کاملا روشن نیست. از طرفی مسئولان وزارت آموزش و پرورش هم تکذیب کردن تعطیلی مدارس در اون منطقه رو و البته سازمان مجاهدین خلق اعلام کرده که به زودی نام و جزئیات اون 100 نفری رو که گفته که کشته یا دستگیر شدن رو اعلام خواهد کرد. در کنار این در واقع ابهاماتی که وجود داره، خبرگزاری حکومتی به یکی دو نکته دیگر هم اشاره کردند. در واقع مدعی شدند که سازمان مجاهدین خلق در رقابت با شاهزاده رضا پهلوی تلاش میکنه که خبر آفرینی بکنه، موج خبری ایجاد بکنه. این رو در واقع نسبت داده به این نوع رقابت ها و همینطور روابطی که بین این سازمان به گفته این خبرگزاری ها با کشورهای مثل آمریکا و اسرائیل وجود داره. ولی همونطور که عرض کردم جزئیات زیادی اساساً وجود نداره و در کنار اینها این نکته هم قابل توجه هستش که به هر حال چون در منطقه مرکزی تهران هست، اگر درگیری‌های مسلحانه‌ای وجود داشت یا انفجارهای صورت می‌گرفت، قاعدتاً ما باید در سطح وسیع‌تری حداقل در شبکه‌های اجتماعی این اخبار رو می‌دیدیم که این بازتاب هم البته دیده نشد. ممنونم از شما جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از لندن. همونطور که شما گفتین طبیعتاً ابهامات بسیار زیاد هست ولی ما تلاش خواهیم کرد تا رصد بکنیم و اگر جزئیات بیشتری به دستمون برسه حتما با بیننده ها در جریان میذاریم. وزیر خارجه آمریکا امروز در نشستی محرمانه در کاخ سفید با شماری از نمایندگان ارشد کنگره موسوم به گروه 8 نفره
درباره ایران صحبت میکنه و بنابر گزارش‌ها موضوع تازه واشنگتن در قبال تهران رو با این افراد مطرح میکنه. این گروه شامل رهبران اکثریت و اقلیت سنا و مجلس نمایندگان به همراه رؤسا و اعضای ارشد کمیته‌های اطلاعاتی دو مجلس و دولت آمریکا تنها در موضوعات بسیار حساس امنیتی این گروه رو در جریان قرار میده. در همین حال بنابر گزارش‌ها با افزایش استقرار نیروهای آمریکایی، رسانه‌ها در آمریکا میگن دونالد ترامپ باید تصمیمش رو درباره ایران نهایی کنه. بر اساس این گزارش‌ها فرماندهان پنتاگون درباره خطر تلافی ایران، درگیری طولانی و فشار بر منابع هشدار دادن، اما ترامپ گفته اگر جنگی شروع بشه آمریکا به راحتی پیروز میشه. همزمان با مسیر مذاکره استقرار نیروها و تجهیزات نظامی آمریکا در خاورمیانه از سوی بعضی از ناظران به عنوان بزرگترین آرایش جنگی این کشور در منطقه بعد از حمله به عراق در سال 2003 توصیف شده. بنابر گزارش‌ها بیش از 150 هواپیمای نظامی به پایگاه‌های اروپا و خاورمیانه منتقل شده. 2 ناو هواپیمابر آمریکایی USS جرالد فورد و USS آبراهام لینکلن حالا در نزدیکی ایران قرار دارند. همزمان واشنگتن پست گزارش داده تصاویر ماهواره‌ای نشون میده بیش از 60 جنگنده از جمله 10 F-35 پیشرفته در پایگاه هوایی اردن مستقر شدن. همینطور جنگنده‌های F-22 رپتر و F-16 به پایگاه‌های اروپا منتقل شدند و هواپیمای سوخترسان هشدار زودهنگام A3G هم در منطقه افزایش پیدا کردند. در همین حال به گزارش مؤسسه جینسا، جمهوری اسلامی در تلاش برای احیای بازدارندگی تهاجمیش هم هست. جینسا نوشته جمهوری اسلامی با وجود از دست دادن 40 تا 60% از ذخایر موشک‌های میانبر در جنگ 12 روزه، زرادخانه‌اش رو دوباره به حدود 2000 موشک رسانده و در این حال در آستانه عقد قراردادی با چین برای خرید موشک‌های کروز ضد کشتی. خبرنگارمون اردوان روزبه از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، جزئیات بسیار زیادی از زوایای مختلف داره به دست ما میرسه، از جمله این نشست امنیتی در کنگره آمریکا و تحولات تجهیزاتی در منطقه. یک تصویر کلی به ما بده که الان کنگره و نیروهای نظامی آمریکا کجا قرار دارن. مهمترین نکته در نشستی که آقای روبیو خواهد داشت باید اشاره بکنم اینه که این نشست اصلا یه امر عادی نیستش. این در واقع جلسه مهمی است در ارتباط با توضیح وضعیت ایران، یعنی در واقع وضعیت که ایالات متحده آمریکا در مقابل ایران خواهد داشت. افرادی که در این نشست میشن افراد بسیار مهمی هستند که محرمانه ترین اطلاعات دولت رو معمولا میگن. این جمع 8 نفر شامل رهبران اکثریت، اقلیت در سنا، مجلس نمایندگان و همچنین رؤسا و اعضای ارشد کمیته‌های اطلاعاتی هم دو مجلس خواهد بود. در واقع در چنین جلسه‌ای به نظر میرسه که آقای روبیو مأموریت اینی داره که پیشتر هم پیش بینی میشه معمولا دولت اگر اقدام خاصی رو بخواد بکنه مجلس این رو در جریان میذاره تا دست کم نظر مثبت اونها رو همراه خودش داشته باشه و جلسه امروز پیش از برنامه‌ای که امشب آقای ترامپ خواهد داشت جلسه مهمی خواهد بود که فکر می‌کنم نتایجش هم در جلسه امشب مطرح بشه. به گفته 2 مقام دولت ایالات متحده آمریکا امشب آقای ترامپ در ارتباط با ایران هم در برنامه خودش در کنگره صحبت خواهد کرد که به نظر میسه مسائل مهمیه. اما نکته مهمتر در این هستش که به اون جمع اعدادی که صحبت کردید شما باید اشاره بکنم که آواکس های ناتو هم به این جمع پیوستن، همچنین تعداد نیروهای ثابتی که الان در پایگاه اردن در موفقات سلطی مستقر شدن تقریبا بخش عمده از این عملیات رو به عهده میگیرن اگر قرار باشه انجام بشه، به دلیل اینکه پایگاه‌های در دسترس رو سنتکام ترجیح میده که از دسترس جمهوری اسلامی دور کنه. به گفته واشنگتن پست ترجیح میده پایگاه وسوسه انگیز رو در جای قرار نده که جمهوری اسلامی بخواد به اونها حمله کنه. به همین دلیل العدید بخشش تخلیه شده، اما در اروپا در نزدیکی مرزهای ایران مستقر هستند. بخشی از نیروهای زمینی ارتش ایالات متحده آمریکا از سوریه به استان اربیل منتقل شدن و از طرف دیگه جمهوری اسلامی هم به نظر میسه نتیجه مذاکرات خیلی جالب نمیدونه. به همین دلیل پس از جنگ 12 روزه، پس از مذاکرات برای خرید موشک‌های خاص چینی برای زدن کشتی‌ها، به خصوص حتی برای ناوهای هواپیمابر تحت عنوان CM-302 و همچنین دوش پرتاب‌هایی که از روسیه خریداری شده وربا، نشون میده که جمهوری اسلامی باور داره گزینه جنگ مهمترین چیزی است که آمریکا دنبال میکنه. و البته آقای ترامپ مثل همیشه در کلام آخر داره میگه اون کسی که در نهایت تصمیم میگیره مذاکرات رو به نتیجه برسونه یا اعلام جنگ کنه شخصا خودش هستش.
ممنونم از تو. اردوان روزبه خبرنگارمون از استودیو دیگر ما همینجا در واشنگتن. در همین حال رئیس جمهوری آمریکا تا ساعتی دیگه سخنرانی سالانه‌اش درباره وضعیت کشور رو در نشست مشترک کنگره انجام میده. بعضی از مقامات آمریکایی میگن احتمالاً ترامپ در این سخنرانی به برنامه‌هاش درباره ادامه مذاکره یا اقدام نظامی علیه ایران هم اشاره میکنه. شاهین سمیعی کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا و امید معماریان تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت با ما هستند. ممنونم از هر دوی شما آقایون. آقای سمیعی، با شما شروع میکنم. خیلی از چشما، به خصوص چشما ایرانیان، امروز دوخته شده به کنگره تا ببینند آیا رئیس جمهوری آمریکا در سخنرانی سالانه‌اش به موضوع حمله احتمالی به ایران یا مذاکره با ایران اشاره میکنه یا نه. با عرض ادب حضور شما جناب فرهزاد گرامی و دوست بسیار ارجمندم جناب معماریان و مردم دلیر ایران، ببینید 100% اصلا شکی در این نبایستی داشته باشیم که چون اون گونه که در گزارش دوست خوبم جناب روزبه هم بود، وقتی که آقای روبیو میاد این به اصطلاح گنگ 8، این 8 نفر مهم مجلس رو دور هم جمع میکنه، یعنی واقعا یک سری مسائل اطلاعاتی امنیتی و امنیت ملی داره که باید به صورت مخفیانه و حضوری با اونها در میون بگذاره. ما هیچ شبهه‌ای هم نبایستی داشته باشیم که آقای ترامپ در زمینه مسئله مقابله با جمهوری اسلامی حتما صحبت خواهد کرد و همین گونه هم که در اخبار بوده که این میزان زیادی از آرایش و چینش نظامی که ما میبینیم در حقیقت گویای این هست که یک رفتار مهمی داره اتفاق میفته. من امروز هم شنیدم که آقای جکین که یکی از مشاورین نظامی شبکه فاکس هست و یکی از افراد با نفوذ در زمینه مسائل خاورمیانه، در ظرف یکی دو روز گذشته به کاخ سفید رفت و آمدهایی داشته و با آقای روبیو ملاقاتهایی رو داشته. پس میبینیم که اینها در زمینه مسائل رویارویی با جمهوری اسلامی دارن جدی‌تر. آقای معماریان، به نظر میرسه که اون لحظه تصمیم گیری چه خواسته چه ناخواسته داره فرا میرسه برای آقای ترامپ. چقدر فکر میکنید اگر چه توافقی با جمهوری اسلامی بشه، چه حمله احتمالی، اصلا میراث آقای ترامپ با همین رویکردش در مقابل جمهوری اسلامی است که نقش خواهد بست؟ سلام میکنم خدمت شما و جناب آقای سمیع عزیز دوست بزرگوار. ببینید امشب شب مهمی برای آقای ترامپ هست در آمریکا. همونطور که شما دنبال میکنید و در موردش قبلا گفتین، مردم آمریکا انتظاراتشون خب متفاوت هست. امشب برای آقای ترامپ شبی هست که در خصوص دستاوردهای خودش در سالی گذشته صحبت بکنه. طبق نظرسنجی ها 65% از جمهوری خواهان گفتن که باید موضوع اول اقتصاد باشه. دموکرات ها 50%شون گفتن که باید موضوع اقتصاد باشه. موضوع دومی که مطرح کردن 12% جمهوری خواها گفتن که موضوع مهاجرت باشه، 10% برای دموکرات ها موضوع مهاجرت، و موضوع سیاست خارجه حدود زیر 5% است، 2% و 3% هست. بنابراین وقتی به عنوان یک ایرانی به مسئله نگاه می‌کنم، توجه به شرایط بسیار به هر حال حساسی که وجود داره در خصوص مسئله ایران و به هر حال حمله‌ای که گفته میشه که عنقریب ممکن است اتفاق بیفته، امشب آقای ترامپ در میان دوراهی است. با توجه به دیدار آقای روبیو با اون اعضای 8 نفره کنگره آمریکا که آیه سمیع بهش اشاره کرده، این مسئله مهمی است. در طی سال گذشته هم در جریان حمله 8 ماه پیش به ایران و هم در جریان گرفتن مادورو این انتقاد به آقای ترامپ شده بود که بعد کنگره در جریان این حملات بذاره. اینا هم حملات جنگی هستش و به هر حال باید حتما کنگره در جریان قرار بگیره و در خصوص حمله احتمالی به ایران هم کنگره خیلی فشار زیاد آورده بود که در جریان قرار بگیره. بنابراین خیلیا با توجه به اینکه حالا آقای ترامپ از این طرف باید امشب در خصوص مسائل داخلی کشور خودش صحبت بکنه، از دستاوردهای خودش صحبت بکنه، از اینکه چجوری وضع اقتصاد رو بهتر کرده و از مهاجرت رو بهتر کرده صحبت بکنه، از اون طرف آقای روبیو رفته به کنگره آمریکا و یک دیداری رو انجام میده که معمولا قبل از یک اتفاق بزرگ صورت میگیره. بنابراین حتی گمان زنی ها در این خصوص هم بوده که ممکن است آقای ترامپ امشب ممکنه که اگر قرار باشه که حمله صورت بگیره اصلا موضوع ایران رو مطرح کنه، یعنی با موضوع ایران شروع کنه. در مجموع میشه گفتش که آقای ترامپ با شعار آمریکا اول اومده سر کار و در طی یک سال گذشته وقت زیادی رو سر سیاست خارجه صرف کرده. باید دید که واقعا سرنوشت این حمله چه خواهد شد و چه هزینه برای ترامپ خواهد داشت، چطوری اون خواهد تونست در داخل کشور اینو بفروشه به مردمش، به رای دهندگان خودش.
با توجه به اینکه اونها اولویت اولیشون اقتصاد هست، بعد بحث مهاجرت و موضوعات دیگه هست. آقای معماری، الان همکارم دارن اشاره میکنن که ظاهرا این دیدار که اول تصور میشد در کنگره قراره در کاخ سفید صورت بگیره، همین هم شاید جالب باشه. آقای سمی، خیلی ها در حزب جمهوری خواه، الان این حزب جمهوری خواه سال 2003 طبیعتا نیست، بخشش انزوا طلب، بخش دیگریش چهره‌ای مثل لینزی گرام خب خیلی مشتاق‌ترن برای یک برخورد با جمهوری اسلامی. چطور به نظرتون آقای ترامپ میتونه مانور بکنه و تا این لحظه چقدر به نظرتون همراهی کامل هر دو شاخه حزب رو همراه داره اگر بخواد وارد یک درگیری نظامی با تهران بشه؟ نکته کلیدی رو اشاره میکنید و من بایستی این رو عرض بکنم که آقای ترامپ در حال حاضر با چرخشی که ما از سمت آقای جی دی ونس دیدیم که در اول داستان اعلام میکرد که ما نباید در این گونه مداخله ها شریک باشیم و الان که آمده گفته همه گونه تصمیم گیری با رئیس جمهور هست و ما همه بایستی از او تبعیت بکنیم، در حقیقت داره نشون میده که اون بخش ماگای داستان که آقای ترامپ رو روی کار آوردن برای دوره دوم، اونها هم دارن کوشش میکنن که با آقای ترامپ هم‌آوا بشن. چرا؟ چون حتی افراد بسیار پرنفوذی مثل خانم لورا لومر، مثل آقای مارک لوین که در برنامه خود شما حضور داشتن، اینها پافشاری زیادی دارن که و دارن به آقای ترامپ این فشار رو میارن که اشتباه مجدد ایالات متحده که در زمینه کره شمالی اتفاق افتاد و الان بایستی با تبعاتش برخورد بکنیم رو تکرار نکنید. پس من فکر میکنم که این نظریه وجود داره که اونهایی که همراه بودند که هستند و آقای ترامپ تونسته تا میزان زیادی جنبش ماگا رو هم با خودش همراه بکنه، چون در حقیقت به خاطر اون شخصیت خودش هست که میگه این من هستم که ماگا رو درست کردم، پس شما هم باید از نقطه نظر من تبعیت. آقای معماریان، همین سوال رو میخوام از شما هم بپرسم. اون چهره‌های کمی غیر مداخله جوتر مثل جی دی ونس، های به نظرتون صداشون الان ضعیفتر شده در مقابل چهره‌هایی مثل مارکو روبیو؟ آقای معماریان صداتون قطع شد، فکر می‌کنم میکروفونتون رو میوت کردید. بله ببینید قطعا آقای روبیو نفر اول هست در خصوص تصمیم گیری های مرتبط با ایران و جی دی ونس به عنوان معاون رئیس جمهور نقش بسیار کمتری داره. مسئله اصلی این هستش که آقای ترامپ چطوری از این حمله ایران خارج خواهد شد. اگر حمله صورت بگیره نتیجهش چه خواهد بود؟ مسئله مهاجرت، آقای ترامپ در مورد مسئله مهاجرت در داخل آمریکا توفیق بسیار زیادی رو داشته در خصوص اینکه کنترل بکنه عبور مهاجرین غیرقانونی در مرزهای جنوبی کشور، ولی نحوه عملکرد نیروهایی که مرتبط با مهاجرت هستن باعث نارضایتی زیادی شده و هزینه زیادی برایشون به بار آورده. در خصوص حمله به ایران و اینکه چه اتفاقی خواهد افتاد، آقای روبی نفر اول هستش، قطعا مشخص هستش که یک اجماعی رو ایجاد کرده و الان به جای رسیدن که در واقع این حمله عنقریب هست، مگر اینکه اتفاق عجیب و غریبی بخواد بیفته در روزهای آینده. و آقای جی دی ونس باید گفتش که به هر حال خب به عنوان معاون رئیس جمهور از سیاست‌های رئیس جمهور همیشه باید حمایت بکنه، چیزی نیست که بخواد که اختلاف نظر داشته باشن. ولی مسئله‌ای که وجود داره این هستش که طرفدارای آقای ترامپ در بدنه جنبش ماگا که میگن آمریکا اول هست و ما نباید وارد جنگ‌های دیگه بشیم، اونها واکنششون چی خواهد؟ ما در طی ماه‌های گذشته شاهد این بودیم که شکاف‌هایی در بدنه جنبش ماگا ایجاد شده در خصوص برخی از این موضوعات، مثل تاکر کارسون که مثلا یکی از شخص تلویزیونی هست و در بدنه جنبش ماگا خب به هر حال نفوذ زیادی داشت. مارجری تیلر گرین نماینده مجلس نمایندگان آمریکا که اونم مثلا کاملا با آقای ترامپ شاخ به شاخ شد در خصوص مسائل مختلف از اپستین و مسائل سیاست خارجه. بنابراین باید دید که این حمله نتایجش اگه تلفاتی داشته باشه چطوری در داخل آمریکا ترجمه خواهد شد و اون موقع چه تأثیری رو بدنه ماگا خواهد داشت. ممنونم از هر دوی شما و پوزش میخوام به خاطر کیفیت بد صوتی ارتباطیمون با آقای معماریان. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان، و شایان سمی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. سپاسگزارم از شما. این رو هم اشاره بکنم که امشب که سخنرانی سالانه رئیس جمهوری آمریکا در کنگره خواهد بود که میشه تقریبا ساعت 5 صبح فردا در واقع به وقت تهران، ما ویژه برنامه اینجا در ایران اینترنشنال خواهیم داشت و این سخنرانی رو به صورت زنده برای شما پخش خواهیم کرد. پیش و پس از سخنرانی هم با
مهمانان، خبرنگاران و تحلیلگران درباره اون صحبت می‌کنیم. سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا CIA با انتشار پیامی به زبان فارسی از افرادی که به اطلاعات حساس یا مهارت‌های ویژه دسترسی دارند دعوت کرده برای همکاری تماس بگیرند. در این اطلاعیه تاکید شده اطلاعات داوطلبان کاملا محرمانه باقی میمونه و دستورالعمل‌هایی هم برای برقراری ارتباط امن مجازی ارائه شده. این سازمان گفته صدای مردم رو میشنوه و میخواد بهشون کمک کنه. در همین حال پیشتر هم سرویس اطلاعاتی مخفی بریتانیا MI6 یک درگاه اختصاصی در اینترنت پنهان یا دارک وب راه اندازی کرده تا از کشورهای از جمله ایران منابع اطلاعاتی جدید جذب بکنه. مریم رحمتی خبرنگارمون از مقر سازمان ملل متحد به ما پیوسته. مریم، من خودم هم امروز در شبکه‌های اجتماعی تبلیغ CIA رو دیدم که اتفاقا به زبان فارسی منتشر کرده بود. خیلی جلب توجه میکنه طبیعتاً برای بینندگان ایرانی که در این زمان حساس آگهی‌های این چنینی چه معنا و مفهومی داره. دقیقاً همینطوره فرداد. این پیام رو سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا یا CIA به زبان فارسی منتشر کرده، اون هم در صفحاتش در اینستاگرام و دیگر صفحات مجازی و مستقیما مخاطبان فارسی زبان رو هدف قرار داده و توضیح داده که اگر کسی به اطلاعات مهمی دسترسی داره و مایل به همکاری هستش چگونه میتونه به صورت امن با این سازمان تماس بگیره. در این بیانیه CIA توضیح داده که چگونه میشه بدون برجا گذاشتن رد دیجیتال با اونها ارتباط برقرار کرد، از جمله استفاده از مرورگرهای بروز شده حالت ناشناس و همچنین ابزارهای عبور از فیلترینگ یا استفاده از شبکه تور که در واقع اطلاعات شخصی کاربران رو مخفی نگه می‌داره و حتی گفته که از کاربران میتونن در واقع از یک دستگاه جداگانه برای تماس با اونها استفاده بکنن. این سازمان تاکید کرده که امنیت افرادی که پیام میفرستن براش اولویت داره و از اونها خواسته که هنگام تماس اطلاعاتی رو که درباره موقعیت شغلی و میزان دسترسی به اطلاعات دارن رو در واقع با اونها به ارتباط به جریان بگذارن و به اونها ارائه بدن. همچنین به زبان ساده CIA میگه که اگر به اطلاعات مهم در مورد حکومت ایران یا موضوعات امنیتی دسترسی دارید و مایل به همکاری هستید میتونید از راه امن با ما ارتباط بگیرید. به هر حال فرداد انتشار این پیام در زمانی صورت میگیره که تنش‌ها میان تهران و واشنگتن به یک مرحله بسیار سرنوشت‌ساز رسیده و گمانه‌زنی‌ها درباره سرنوشت مذاکرات هم بالا گرفته. وقتی سیا به صورت علنی و فارسی مخاطب داخل ایران رو هدف قرار میده، این نشون دهنده اینه که واشنگتن صرفاً به کانال‌های رسمی دیپلماتیک اکتفا نکرده و به موازات اون گزینه‌های اطلاعاتی و فشار غیر مستقیم رو هم جدی دنبال میکنه. همزمان در شرایطی که ناوهای آمریکایی در منطقه مستقرن و مقام‌های واشنگتن تاکید میکنن که همه گزینه‌ها روی میز هستش، انتشار چنین پیامی دو کار کرده مشخص داره. یکی جمع‌آوری اطلاعات در صورت ورود به مرحله بحران و دوم اینکه ارسال پیام مستقیم به داخل ساختار قدرت ایران و فشار روانی بر روی جمهوری اسلامی قبل از برگزاری مذاکرات در ژنو در پنجشنبه. ممنونم از تو مریم رحمتی خبرنگارمون از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک با ما. پیش از پایان برنامه این رو هم اشاره بکنم که به دیدار امروز مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا با تعدادی از سران ارشد کنگره اشاره کردم. حالا آکسیوس به نقل از یک منبع آگاه گزارش داده که جان رادکلیف رئیس سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا CIA که همین الان با مریم هم در موردش داشتیم صحبت می‌کردیم هم قرار امروز سه‌شنبه در کاخ سفید به همراه مارکو روبیو در نشست توجیهی درباره ایران شرکت بکنه. ممنونم از همراهیتون. حدود 6 ساعت دیگه سخنرانی سالانه رئیس جمهوری آمریکا دونالد جی ترامپ خواهد بود در کنگره آمریکا. پوشش زنده ما رو ساعت 5 صبح به وقت تهران از دست ندید. ممنونم که بیننده 24 بودید. این برنامه رو میتونید دوباره در یوتیوب هم ببینید.